درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. در خدمتتونم امروز با پارت سوم و پایانی از آموزش پتو بسیار زیبای مزرعه گلهای ناویا که در این پتو ما از 4 مدل موتیف استفاده کردیم و به همراه یک حاشیه بسیار زیبا که همه این آموزش ها رو شما در این ویدیو خواهید داشت. مرسی که با من همراه هستید. قبل از اون از همه شما دوستان عزیزم ممنون میشم که لایک و سابسکرایب کانال رو هم داشته باشید و فقط ویدیوها رو در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. خب دوستان، من موتیف ها رو کلا به هم اتصال دادم از طول و عرض هر تعداد موتیفی که بود. حالا میخوایم بافت حاشیه رو داشته باشیم، ولی قبل از اون یه نکته ای رو همینجا بهتون بگم. ببینید ما توی برگ هامون این دوتا نخ آخرش رو آزاد گذاشته بودیم دیگه. حالا میایم هر کدوم از اونا رو از سوزن مخصوص کانوامون ردش میکنیم و این قسمتی که اتصال داده بودیم، ببینید این فضای زنجیره‌ایش هست، زنجیره گوشه هر دو طرف. میام توی این قسمت وسط اتصالش رو پیدا میکنم و نخ رو به پشت میبرم. اینجا اون رو آزادش میکنم. دقت کنید که زنجیره ها نچرخه. حالا برای من البته چرخیده. به این صورت و سمت دیگه بافت رو هم به همین شکل اضافه نخ رو از داخل سوزن ردش میکنیم. همون جایی که نخ قبلی رو بردیم داخل، همونجا اون رو هم میبریم. خب و اون رو میاریم پشت بافت به این صورت و این پشت اون رو گره میزنیم و فیکسش میکنیم. یه حالت ساقه کوتاه برگ رو به همون میده. خب به این صورت در میاد. همه تعداد موتیف هایی رو که داریم به همین صورت تمیزکاریشون رو انجام میدیم. برای شروع بافت حاشیه کارمون میایم از یکی از گوشه های بافت نخمون رو وصل میکنیم. من این رج رو دارم با نخ زمینه میام و 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافیم. ادامه گوشه، بافت گوشه در برگشت کامل میشه و حالا میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم به این صورت تا برسم به قسمت انتهایی هر کدوم از موتیف ها. یک پایه بلند پس رو هر کدوم پایه ها میبافیم. خب به این صورت ببینید من پایه بلند ها رو بافتم. میرسم به فضای زنجیره ایش هم توی گوشه هر یه دونه موتیفی که بافتیم. یک پایه بلند اینجا میبافم. حالا 2 بار نخ سر قلابم میگیرم، میام توی قسمت اتصالمون، توی جایی که بست زدیم، 2 تا موتیف رو در واقع اتصال دادیم، یک پایه دوبل میبافم و در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم، پایه بلند عذر میخوام و ادامه میدم بافتم رو روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم و الگو رو تکرار میکنیم دیگه. به فضای زنجیره‌ای که میرسیم یک پایه بلند میبافیم، به محل تلاقی و اتصال 2 تا موتیف ها یک پایه دوبل میبافیم. به این صورت ببینید به فضای زنجیره بعدی که رسیدم یک پایه بلند میبافم و به جایی که اتصال 2 تا موتیف بوده میایم یک پایه دوبل اینجا میبافیم. فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند و ادامه میدیم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم تا برسیم به قسمت گوشه کارمون. به گوشه بعدی بافتمون که رسیدیم، در گوشه 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا
2 پایه بلند دیگه میبافیم و الگو رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافیم. انتهای اتصال 2 تا موتیف ها هم که گفتم باید چیکار کنیم. به همین ترتیب دور تا دور کارمون الگو رو تکرارش میکنیم. به آخر رجمون که رسیدیم تو فضای زنجیره‌ای اول میایم 2 تا پایه بلند رو میبافیم، گوشه رو کامل میکنیم. دیگه اینجا من 2 تا زنجیره نمیزنم چون میخوام هم با این رنگ ادامه بدم، هم میخوام بافتم نخم وسط بیفته. حالا اگه شما میخواید تعویض رنگ داشته باشید قطع کنید و دوباره از گوشه شروع کنید. من با 1 پایه متوسط به زنجیره سوم شروع رجم میام 1 اتصال ایجاد میکنم. به این صورت برای شروع رج دوم حاشیه 1 زنجیره میزنم توی همین فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 2 تا پایه ای رو که توی گوشه دارم این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا از این به بعد 1 2 3 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره، 1 2 3 پایه رها، پایه چهارمش 1 پایه کوتاه و 5 زنجیره. الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 پایه رها، پایه چهارم 1 پایه کوتاه و 5 زنجیره. به این شکل در میاد بافتمون. اون رو کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 3 پایه باقی میمونه. این 3 پایه رها میشه. در فضای زنجیره گوشه 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 2 تا پایه که تو گوشه بافته شده رها میشه. روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه و 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 پایه رها، پایه بعدیش 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره، 1 2 3 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، 5 زنجیره تکرار. پس دوستان ببینید بافت به این شکل بود که برای شروع 2 تا پایه رها میشد، 1 کوتاه 5 زنجیره و از اون به بعد 3 پایه رها 1 کوتاه و ادامه میدادیم. فقط این قسمت هست که 2 تا پایه رها میشد. قسمت دیگه همونطور که میبینید من 3 تا پایه رها کردم، 1 پایه کوتاه و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنیم. 5 زنجیره، 3 پایه رها، 1 پایه کوتاه. برای شروع رج سوم حاشیه ما توی رج قبل بست زدیم، نخمون رو قطع کردیم. حالا برای شروع رج سوم با رنگ بعدی کار رو شروع میکنیم. ببینید این پای کوتاهی که توی گوشه بافته شده این کوتاه رها میشه. قبل از پای کوتاه ما 3 تا پایه بلند داشتیم. میایم روی پایه بلند دومش 1 2 قلاب رو وارد میکنیم، زنجیره ها به پشت میفته و 1 زنجیره میزنم. همونجا 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره. ادامه میدم. کوتاهی رو که توی گوشه بافته شده رها میکنم. میام این 2 تا پایه رها شده از پشت بافت قلاب رو وارد میکنم روی اولین پایه، 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. ادامه میدم. پس فقط تو پایه های وسطی رها شده 2 رج قبل داریم بافت میزنیم. پایه کوتاه رها میشه. این 3 تا پایه روی پایه دومش دوباره حالا قلاب از جلو وارد میشه. 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعدی روی پایه دوم قلاب از پشت وارد میشه. 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره و الگو رو تکرارش میکنم. یکی در میون الگو تکرار میشه. 1 بار از
جلو پایه کوتاه بافته میشه، 5 زنجیره. بعدی قلاب از پشت وارد میشه روی پای بلند وسطی، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. ببینید شکل بافت رو به این صورت در میاد و این الگو رو من ادامه میدم و اون رو تکرارش میکنم تا به گوشه بافتم برسم. خب به آخر رج که رسیدیم ببینید باید کوتاه که به رو بافته شده باشه باید بافته باشیم. 1 2 3 4 5 تا زنجیرش رو هم میزنیم، پای کوتاه رها میشه. قسمت بعدی قلاب از پشت وارد میشه و 1 پای کوتاه روی پایه رها شده میبافیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. میایم این قسمت الگو رو دوباره تکرار میکنیم. 1 2 3 4 5 زنجیره. بعدی به این صورت و به همین شکل الگو تکرار میشه. ببینید باید به این صورت در بیاد شکل گوشه بافتمون، هر 4 طرفش. الان اینجا رو هم ببینید به این صورت در اومده. خب اگه تعداد پایه هاتون درست باشه طبق چیزی که گفته شد به این صورت کامل در میاد و به همین شکل الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 5 تا زنجیرمون رو زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که برای شروع رج بافته بودیم. 1 زنجیره، نخمون رو اینجا دیگه کاتش میکنیم، میشه گوشه بافتمون هست. اضافه نخ رو میبریم پشت بافت و تمیزکاریش رو هم انجام. برای شروع رج 4م گوشه کار رو شروع میکنیم از قسمت گوشه بافتمون. ببینید این فضای 5 زنجیری که اینجا داریم این میشه گوشه بافت. میایم اینجا نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. همینجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. 1 یعنی 3 پایه بلند میبافم که با 3 زنجیره بشه 4 تا. 2 و 3 که با این شد 4 تا. همونطور که گفتم قلاب رو در میاریم، بست میزنیم به زنجیره سوم و اون رو تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم 4 تا پایه بلند رو. 1 2 3 و 4. بس روی اولین پایه بلند و تبدیل کار به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و یک بار دیگه هم تکرارش میکنم توی همون فضا. 1 2 3 و 4 تا پایه بلند میبافیم، بست میزنیم روی اولین پایه بلند و به این صورت یک ذرتی. 1 2 3 4 زنجیره. پس دوستان گوشه بافت ما توی هر 4 تا ضلع به این صورت هست که 3 تا ذرتی میبافیم به فاصله 4 زنجیره و ذرتی آخر رو که بافتیم 4 تا زنجیره دوباره میزنیم. میایم توی فضای زنجیره بعدی 4 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4. اون رو تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 زنجیره. فضای زنجیره بعدی تکرار میشه توی همه فضاهای 5 زنجیره رج قبلمون. 4 تا پایه بلند میبافیم و اون رو تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی که بینشون هم 1 2 3 4 زنجیره فاصله میدیم. به این صورت الگو رو تکرار میکنیم. به گوشه ها که رسیدیم همونطور که گفتم 3 تا پایه ذرتی میبافیم به فاصله 4 زنجیره و به این صورت دور تا دور کارمون
الگومون رو تکرارش میکنیم. برای شروع رج پنجم حاشیه بافت رو از گوشه بافتمون شروع میکنیم. 3 تا ذرتی داشتیم توی گوشه بافتمون. روی ذرتی دوم میایم، میتونید نختون رو وصل کنید، 3 زنجیره بزنید یا مثل من یک پایه بلند ایستاده شروع رج ببافید و 2 زنجیره بزنید. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی گوشه کار ما میشه یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند که توی هر 4 تا ضلع تکرار میشه. توی فضای زنجیره بعدی 4 تا پایه بلند میبافم و خوشه رو دیگه رها میکنم، میام توی فضای زنجیره بعدی 4 پایه بلند رو تکرار میکنم. این بافت به این صورت هست، توی همه فضاهای زنجیره‌ایمون 4 تا پایه بلند میبافیم. به گوشه بافت هم که رسیدیم بافت گوشه رو انجام میدیم با یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند که توی گوشه بعدی بافت هم اون رو تکرار میکنیم. توی این فضا که 4 تا پایه بلند بافته میشه، روی خوشه وسطی میشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند. به همین صورت این الگوی بافت رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. دورج پایانی بعدی تکرار دورجی هست که اینجا بافته بودیم، یعنی میایم فضای زنجیره گوشه، پایه‌ای که تو گوشه بافته رها میشه قبلش، شما نختون رو میایم اینجا وصلش میکنید و یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنید. در فضای زنجیره گوشه هم یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 زنجیره. پایه‌ای که تو گوشه بافته شده رها میشه، روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافیم و دوباره 5 تا زنجیره میزنیم. از این به بعد 1 2 3 پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه کوتاه، 5 زنجیره میزنیم، 3 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. این الگو تکرار میشه دور تا دور کارمون. فقط در گوشه بافتمون که رسیدیم تو گوشه به این صورت باید بافت بزنیم. یک پایه قبل پایه کوتاه بافته میشه، 5 زنجیره، یک کوتاه، 5 زنجیره، پایه بلند گوشه رها میشه و بعدش پایه بعد یک پایه کوتاه بافته میشه و در ادامه میدیم. از اون به بعد یک کوتاه، 5 زنجیره، 3 پایه رها، یک کوتاه، 5 زنجیره، 3 پایه رها و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنیم. رج بعدی هم تکرار این رجی هست که ما با رنگ آبی بافته بودیم. در واقع رج پایانی بافت حاشیه هست که همچنان تکرار هستش. قلاب رو از اینجا وارد میکنیم، زنجیره ها به پشت قرار میگیرن و نخ رو وصلش میکنیم. یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. این پایه کوتاه رو دیگه رها میکنیم، میایم قسمت بعدی که یک پایه بلند اینجا رها شده، قلاب از پشت وارد میشه، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. قسمت بعدی حالا روی 3 تا پایه رها شده، پایه وسط، قلاب از رو، یک پایه کوتاه میبافیم و 5 تا زنجیره میزنیم. قسمت بعدی 3 تا پایه رها شده، روی پایه دومش قلاب به این صورت از پشت زنجیره ها وارد میشه، یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره و این الگو باید تکرار بشه. به همین صورت اون رو ادامه میدیم و به این شکل ما بافت کل پتو به اتمام رسیده. یک قسمت تزیینی روی بافت مونده که اون رو هم در ادامه با هم خواهیم داشت. به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار کنیم. خب در ادامه بافت میخوایم این ساقه ای رو که اینجا برای گل و برگ ها طراحی شده اون رو ادامه بدیم. به این صورت که این قسمت رو من هنوز
بافت ندادم. برای این کار میایم به اندازه یک مقدار نخ رو، حالا هر چقدر که طول ساقتون بلندتر هست نخ بیشتری رو شما آزاد میذارید و یک گره میزنیم سر قلابمون. به این صورت این الگو رو میبافیم. قلاب از این قسمت وارد میشه از روی بافت و به صورت یک پایه کوتاه اون رو تکرارش میکنیم. به این صورت هر اندازه‌ای که طول ساقمون هست ما باید اون رو ببافیم که بتونیم بعد اون رو نصبش کنیم روی بافتمون. به این صورت با پایه کوتاه اون رو کامل میکنیم. به این شکل ادامه میدیم و تا اندازه مورد نظرمون اون رو میبافیم. خب یه نکته ای رو هم بگم. ببینید برای گل‌هایی که برای موتیف‌هایی که از موتیف 2 شماره 3 که بافته شده، شما ساقه ای رو که انتخاب می‌کنید درست باید بیفته روی این قسمت پایه بلندها زیر پایه ذرتی. ولی واسه گل‌های شماره 1 موتیف شماره 1 تا به این قسمت این الگو رو ساقه ها رو تموم میکنید دیگه، روی بافتتون نمیاد چون این گل بزرگتر هستش دیگه. خب ما بعد از اینکه به اندازه مورد نیازمون، ببینید اندازه کارتون رو زنجیره که زدید به این صورت. خب حالا اینجا دیگه میایم نخ اضافه‌مون رو قطعش میکنیم به این شکل. من اینجا یه گره میزنم اون رو محکمش میکنم. خب حالا میخوام این رو روی این قسمت سوارش کنیم. اون رو نخ میکنیم ابتدا. خب به این صورت که میبینید ابتدای بافتمون باید درست اتصالمون این قسمتی که برگ ها هستن باشه. از همون جایی که برگ ها رو داریم سوزن رو به پشت میبریم و نخ اضافه رو هم به همون صورت بشه. حالا همینجا میایم اون رو فیکسش میکنیم، یعنی یک بار دیگه من از همونجا میام بیرون و همون جایی که وارد شدم دوباره برمیگردم به پشت و اونجا اون رو به این صورت فیکسش میکنم. حالا در ادامه باف ما لزومی نداره روی کلن روی ساقمون رو بافت بریم. به این صورت یک نخ از پشت میگیریم و به صورت کوک جلو میریم به این شکل. حالا به اینجا که رسیدم من برمیگردم به پشت. ببینید ساقه ما درست محل اتصال دوتا موتیف هامون قرار میگیره به این صورت و در ادامه به اینجا که رسیدم دوباره میام روی خود ساقه به پشت میرم. خیلی نمیکشم این نخم رو. از همونجا دوباره بیرون میام پشت بافت همون نقطه برمیگردم
در واقع به پشت برمیگردم. خب به این صورت دوباره میام این قسمت یک نخ میگیرم و نخم رو در واقع به این صورت با کوکه میزنم جلوتر میبرم به این شکل وارد میشم و حواستون باشه که ساقتون نپیچه و به همین صورت از همونجا دوباره وارد میشم یک بار دیگه از همون جایی که وارد شدم دوباره برمیگردم پشت بافت. خب به این صورت و این الگو رو تکرارش میکنم تا به آخر. این قسمت هم که به این بالای کار که رسیدم به این صورت اینجا اون رو فیکسش میکنم. خب به این صورت پتو گلهای ناویای ما به اتمام رسید. آموزش بسیار زیبا و نفسگیری بود. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.